شکر خدا. شد درست کنم با بودوام برو سر کار. ایریزاش بهتری مامانی تا او رو. آبید برید صبح زیر برید برای سر کار به هوا خنجی اونو ستش تا چه راست کنمسی ما ایدی باسا رو برام زشتی؟ نه ماما عالیه. من ده اون باسا به باش کار شده من گفتم دنیا رو باش بخواستی ها همین نه فقط داشتم گفتم این راحتی باشوده. چه درست کنم اونم باب ما دیوار باید زیاد بخوری خورد اوگران سیتون اوگران مزاح بكام تتزرع لا جامع ده غذا تو سیسی میکنی جامع برو چه درسته نه خوشیده حالا ندارم چشم برم اینو
بده. بازم پیرم. دوغه اون زنیم بیارم بیاد تا خم بسون بیارم. کاش همین دو واسه من بپوشیم. یه آملتی درست کنم بخواب برم. یا بخواه بدون صابونه برم. باشه ببینم. اصلا. باید تا کار دیره مویی. باشه برم سلامه. خدا. البته همو چه برنج کاری بود؟ من برنج کوری آتا برم نیم برنج داره که انجام بود. خدا حافظ نمانی. بابا او چه ماشین چه چردی؟ آوا تا مانی خود غذا درست کنیم رام تیچه ماشینه او شاید تیچه نوغن شد. در شرط کنیم نیم کارا جی مویا؟ انشالله. خدایا با امید خودت. بینندگان عزیز ما تازه اومیم و با من شروع شد و کار تا برنتش
استامرشون بالا تا پیانی آسی ترکیره درد دانزی بود غذا دو Bunu beko. Korkuyorsun. O korkutu. بریم بچه بریم Gel gel soğana. Gel soğana. Gel soğana. Nasıl bana? شما کار خدا دیگه حساب. شماره کارت بفرسته گوشی باشه دست دارم. دو صبح کارشی بودن زنگ بود. داخل قربون برم. خدا. با تنم دست حالم بشین. باش. قربون برم عزیزم. خدا. قربون برم. نداشتم برای همین از دور فیلم برداری کردم. بریم بابا.
داخل خیلی گرمه گفتم بیا میره بیته نه داخل بشین یه قطع گرم نه داخل نیم جرم. دست ما خیلی اذیتی بارده همیشه هم میره میدونیم تا دونای مچه و خواست بدن با به تصمیم کار خیلی بده کار مارشی هستیم میره با سریع همون گرمه درست کنیم به دوچ وابستونیم با 3 ما خیلی تلاش چوب هم بیاری سیزه میسونیم این خیلی کمه این بس یه ماه هم نیست یعنی با 3-4 تا نیسان باید کتل چوب بیاریم خالی کنیم که سیزه میسونمون کم نیاریم بخیم دوباره بخریم اذیت بود چه؟ درو نکو میشی رو؟ گناه داره یه چه میرو گناه داره و تشنه امام برای آبیاسیش تا رو داخل ظرف ابیا گناه داره تشنه ته دانشی را بیا با مامان گناه داره ای بیابونم اونا رسی همینونم به اون باید نزدیک خواهم هم بیا یه ابو خواهدی آبه آبه احساس کنم یه تیر راز دارش جام ترسه جام نه نترس هم آبه مست میشه اونش چی کنیم به هواستار تا چقدر تشنه نه مامان سنه مامان اما لایت پوشتی مامان جام اوی خوری ها گناه داره بی اوخه این ترسه آبه کسان میتونه بشه دلتون بیا بخوا بیا بخوا بیرو بی چه درابه چوش کنیم آبت منی میشه میره تا خوش بره ولش کن باشه علی یادم بابا مامان یه نظرم بلاش پشت کنه ضعفتش کنیم چون الان همی تشنه ایره هم هیچ چشمه وجود ناره تشنه شیبونان بره کرو ده تا خمو ضعفتش کنیم خونش بریم او رو دوش مواظبتی کنیم او چه میدیمش که نداره اگه یه جایی نزدیک چشم راهش بشه ماما نه این خواه بیارش بابا نه نیبرش آبی چقدر دوستش داره دیگه دوستش داره دوستش داره دوستش داره بگو لچ پشت آقا بگو لچ پشت نه بگو لچ پشت نش ایده و سایه او چه هم تشش خوره چقدر زیباش برو ببیش بیا مامانی زیبا بیا کجا میره این را آبه باید بریشیم دورش آرتا هم هر باش بازی کن ترسه تو این سایه هم هسته چند ترسش نشد بیا آتا بری بابا بری رو میخواد بپار میتونه باشه بیا بالا آمد بابا هم بیار دنیره ده هم میره نه بابا آبت بیا باشه باشه گو همی یه دو جوجه داشت من دونه شدم بعد گفتم خیلی مرغ دوست دارین چون قبلا چه هوا سردی مرغ مو به بین رفته
ولی خدا الان هوا خوبی گو همین یه چی هسته یه پیایی پیرمرده من همین روستای مامور اون چه مثلا که دیوریه گه همون رو یه خیلی موقعه مثلا نزدیک 100 تا 200 تا موقعه زفت این فروشه زفتی کنی این فروشه تا اگه هم سبرین ها خیلی گو همیشه همون نظامون زنده ای کنه گه برا او رو یه سری بزن اجا موقع خیلی او رو تایی کنی خب بیا برا بابا بتا برای مورو کیه یه کامل اینجا یه حیوان کرمه ده هیچ نیه را بابا دست بینه لاچش دست بینه دست بذار چکا کسانسی آفرین همینه من که پاپا خواسته گناه داری دوستش داری آره نه اینا حیوونا خدایه کلا میگه خوبه شدی خب مینم میبریم تو یه همه رو وقتی بریم میبینم ماشاءالله خر رو تا بسیار کنید الان بس حالا درکی هست که بسید تا بخون بریم یکی از خودمون نبریم من زدون الهی به امید تو انشالله که بریم برو این ماده درامه تو ماشین سنجیم بی ها بعد بابرم زیارت کنیم ها قبلا معروف بود سایل زنده ای کردم یادای چون خرابه ما پیاده بود یالا یالا سلام آقا سلام خوبی سلامتی خوبی من نکنم ممنون آقا ما روستای چی به ما چه تو ایره موق وقتی که میمونیم به ما خواستیم یه چند تا بسونیم الان ما هم در خدمتتون روز دست در نکنه من وضع مالیم خرابه بخواه بچه دار من مریض زینه بود رسلت جویدو ایچی زینه همسر ما قیافه گره شش تا کیلو مرغ همین رو ضبطی کنم یه شی فروشم یه شی میکشی میخورم آدم خوبه که بچه‌تون شفا پیدا کنه سلامتی حالا قیمتش چطوریه؟ چطوری با هم حساب کنیم؟ قیمت هم در خدمتونم هرچی پیل بیشتر بینم بهتر الان مرگه دونه چندی گفتی؟ برگل هم 1,500 خب او پیدوال؟ بیشتر هم 700 کنه دونه 700 کنه لازم نکنی ما ایال باریم اون زنده ای نوریم آخای ما هم وضعیت مالی خوی نوریم من چه یه ما در خدمتونم سلام بابا عزیز آرزو دلم حالا حالا خروساله چند دیدی؟ گو همین خروساله چند دیدی؟ خودشم میدم تو جتونم یه خورده جرون نیگوشم؟ نگیرم اگه موقع مصنوعی نگون یتمه قاسم میگم مثل انجیرون رو بیه درسته خواه زفتشو کنی بالاخره جهنم شو هسته این شو هسته دارو شو هسته دارو خان گندمی خان زرکی خان دیگه چی خود بگم اوی خان او میخرم یارو میدم بله خب باب مرغ انتخاب کن تا بجرم بیاریش غیر از اینو بازم داریم نه؟ آتا تا بیاریم داخل مرغ اتاقم دارم تازه جوجه درست شیر کنه بریم سلام اونم کنیم اینو آبوچی هم داره من آقا
میره تشنه ای چیزی هم آها خب همون ما هم شرایط همینطوریه بخورا یه جایی نه کوزه نه او نه بر نه گاز ایرو داخلی هم این جوجه رو دارم ایرو موق با جوجه هم دارم موق با جوجه هم دارم ایرو موق دارم هم تازه جوجه درست شده موق با جوجه هم دارم ایرو یه تازه جوجه ببینیم نه اینو چه دویم خیلی قشنگه این چند تا جوجه اینو؟ اونو 21 21 اونو 21 جوجه یه چند وقتشونه جوجه اینو چند وقتشونه جوجه دکو چند وقتشونه یه 8 روز اونو 8 روزه دارو چی خزه ایشونه نه؟ دوای روشت هم دام شد دوای که روشت کنن برن حالا بگم که قیمت چند امور؟ این موقع قیمت چند میو؟ اونا با همون 21 کیلو ایدیم 10 تومن 10 میلیون 10 میلیون خیلی خورده گیرون میگویی نگیرونه 21 دونه کیله مرغ هم هی خوش 22 تا اونم دارن سر تخمه یعنی تازه خونیشونه ها سر تخمه دا این مرغ سه بسیار خیلی اون باید تیلیت هم دیدیم اینا این موقع این مرغ هم با همین کیله 4 6 8 نه این مرغ نیم این مرغ نیم نه چیته مرغ تا این مرغ این نخوام این یو نخوام یعنی قشنگیه اگه روزه بخوایم شاب بارین این دوتا نخوام که تخمیری هست این تا موقع هر کار جوونه نه اینو؟ این موقع هر کار جوونه این تانه که یک سنه این نه خام سینجه یعنی اصلا این فروشی نیست این نیست یا؟ نه این تانه نکنیم برای بتابریم برای در موجود چند تا شاید بگیریم اگر موقع بیشتری بسیمی دقیقا هم تخمی نسیم و هم خیلی سیمون خوریم ولی خب پیل نوریم این موجود که دیگه بگیریم یعنی تو بگیریم باشه کن بیارش کن بیارش همون نه تایی تنه بریم و موجان با تیجه بدیم مارگو تیره نمیخوای بریم؟ آه بابا تانه برن جواب اونو 10 تا هست ما گلم مرگن ایگو یه چینه بخیر که من دستیم نه خب به خدای ما خب هم شرایط مالی خوی ناری ولی خب به خاطر چه هم مثلا او رو ایچ درآمدی ناری گفتیم یعنی نبریم زفت کنیم میدونم همه مایه بهتریم اون سیلمو بکن امیه چی داشتیم این مرغا نیپراتون
دونم درستی گوی آقا درست. این هم هست کمیونه ماما. این بای خرگشون جیجی. بالاه. بش. قشنگه بینه مامانی؟ چون هو رنگش متفاوته خیلی گرون تری باشه. اون باش مشخصه چه قشنگه. آروم. ببرن او گوشه رو. ها تا او گوشه رو بجریشون. بش. بالا. ببرن بالا. بش. کمک. نه بده نکنه مونجا بگیریم چیزال بگیریم بسیار مونجا با کن تا بگیریم پترنگایی آقای باشی الان باید خودریم فی یا بسایی سرده با اون بساده مثال همینطوری جام عزیزمی دستم در نکنه بعدش هم هست ستا مرغ و خروس و ستا مرغ و 21 دونه جوجه دسته لوبین چندی؟ 15 میلیون حالا یه خوردش خدا هر ایزایی پیل داشتمی نه دسته نکن تم خود درآمد همینه دونا پس تم خیلی ما بته بخیر درآمد داشت چندی رسیسی؟ حالا یه نصف شرطون حسابه خب یه هفته میشن یه خوردش هم گذشته بکنی تای 4 5 روز نه خدا نیترم چون خرجشون خیلی بالا نیتران تو یعنی پیل جویدریشون و پیل دور دوایرشون اینی نیدرانم خب نه حالا گندمم خدا تو دونم خدا تو منه دونم دوچه حالا یه خوردش الان به حساب یا خودشم الان این 14 حسابه دست آقا در دست دادم ممنون ما بوخش ما میبرم بوخش خدا حافظ به دست کنم وسط دیوار بابا خدای شکر زد خیلی خوشحالم خاطر این نعمت دل بزرگ خیلی آتا جوجه داریم جوجه بابا گرمه بابا موجا دادا دیگر نیو نیتریشو بابا موجه سبه چه عزیزم خدایا شکر بابا دیگه آفرین خب همون پیله چه؟ چه به دست تایلتش کنیم؟ گمرو مزاش کنیم؟
سیزه بابایش داخل بهش بریز نیتونی بود جوجه مال چیه؟ بیاره شما بیا مادری